سلام دوباره خدمت دوستان عزیز. امروز میخوایم یه تمرین دیگه از تکمیلی هشتم رو با هم دیگه حل کنیم که تمرین همونجوری که من تو اسلاید دارم میبینم تمرین 3 صفحه 27 تکمیلی هشتم هست که یه قضیه معروف تو اعداد اول هست که بین هر عدد و 2 برابر اون عدد حتما یه عدد اول وجود داره. مثلا بین 5 و 10 حتما یه عدد اول هست، چیه؟ 7. بین 10 و 20 حتما یه عدد اول هست. بین 11 و 22 حتما یه عدد اول هست. بین هر عدد و 2 برابر اون عدد یه عدد اول وجود داره. توی این تمرین اومده چیکار کرده؟ حالت خاص این قضیه رو گفته میخوایم فقط تا 631 اینو اثبات کنیم و گفته که یه بنده خدایی فکر کنم اسم کامبیز کامران چی، حالا میریم جلوتر میبینیم. اومده گفته چند تا عدد نوشته، گفته با توجه به اینها این قضیه درست هست تا 631. حالا سوال میپرسه چرا؟ میخوایم الان با هم دیگه دلیل چراییشو بدونیم. بریم سراغ سوالی که امروز داریم. خب همونجا که خدمتتون گفتم تمرین 3 صفحه 27 رو میخوایم با هم دیگه حل کنیم. نشان دهید. سوال این بوده برای هر عدد طبیعی n که n کمتر از 631 باشه عددی اول مانند p وجود دارد که p بین n و 2n باشه. یعنی همون حرفی که اول فیلم گفتم که برای هر عدد طبیعی که بگیری بین اون عدد و 2 برابر اون عدد یه عدد اول حتما وجود داره. برای اینکه این نشون بده، حالا من اسمش هم یادم رفت، جناب کامبیز خان اومد یه چند تا عدد اینجا نوشت، گفت همین چند تا عدد رو بهش نگاه کنی حله. خب دیگه نیازی نیست که همه اعداد رو بشینی دونه دونه چک کنی. چه عددی نوشته؟ 2 3 5 7 13 23 43 83. الان میبینیم که چرا این درسته. حالا سوال اینه چرا ادعای کامبیز درست است. خب یه لحظه نگاه بکنید بچه‌ها، ما میخوایم بگیم که بین n و 2n، یعنی از n بزرگتر از 2n کوچیکتر، یه عدد اول حتما وجود داره که این p عدد اوله. شما یه لحظه نگاه کن، اگه عددمون رو بگیریم 1، یه لحظه n تو بگیری 1، اگه n مون رو بگیریم 1 یعنی باید یه p وجود داشته باشه از 1 بزرگتر از 2 کوچیکتر مساوی، که اینجا تنها عددی که میتونی در نظر بگیری 2. به همین دلیل کامبیز خان 2 رو نوشته. 2 اجباریه، حتما باید در نظر گرفته بشه تا عدد 1 مشکلش حل بشه. حالا n رو بذار 2، ببینیم 2 چطوره. اگه 2 بذاریم بین 2 و 4 از 2 بزرگتر از 4 کوچیکتر، باید یه عدد اول پیدا کنم. اجباراً p 3 هست که اینجا مشاهده میکنید این جناب کامبیز خان این 3 هم اینجا علامت زده. خب پس اینجا 2 و 3 رو فهمیدیم چرا علامت زده. برگردیم این ورنا کنید. الان اگه p رو بذاری 3، این هم نگاه کن، n رو بذاریم 3، ببخشید n رو بذاریم 3، بین 3 تا 6 باید یه عدد اول بگیم که اجباراً p 5، که این کامبیز خان اومده 5 هم اینجا برای شما نوشته. پس اینا اجباریه، 2 3 5 باید نوشته بشه به خاطر حالتهای پایه n مساوی 1 n مساوی 2 n مساوی 3. خب حالا اگه 4 بذاریم چی بچه‌ها؟ n مساوی 4 یعنی بین 4 تا 8 باید یه عدد اولی p پیدا کنم. خب هم 5 هست هم 7، پس دیگه اینجا همین 5 کارمو راه میندازه. درسته؟ پس نکنیم 5 تا کجا کارمو راه میندازه؟ تا وقتی که به n مساوی 5 برسم. وقتی به n مساوی 5 برسم باید یه عدد اولی پیدا کنم که از 5 بزرگتر باشه از 10 کمتر، که اینجا ما میتونیم فقط عدد اول 7 رو برداریم، که اینجا نگاه کنید جناب کامبیز خان اومده 7 رو برداشته. حالا دقت بکنید بچه‌ها، اگه 6 هم بذاریم، n رو 6 هم بذارم، باز همین 7 جواب میده، چون باید یه عدد اولی پیدا کنم از 6 بزرگتر از 12 کوچیکتر. همین 7 برامون جواب میده. و اگه 7 بذارم دیگه نمیشه دیگه، n رو بذارم 7، باید یه عدد اولی پیدا کنم از 7 بزرگتر از 14 کوچیکتر، که حالا کامبیز خان اومده بزرگترین عدد اول رو در نظر گرفته اینجا 13. حالا این 13 رو که میگیره از اینجا بعد مسئله جالب میشه. تا اینجا که هی چک کردن بود، داشتیم خودمون رو خسته میکردیم، از اینجا بعد میفهمید که چرا این اعداد محدود میشن. یه لحظه شما بذار 13 p رو، اگه n رو بذاری 8 چطور؟ بین 8 و 16 عدد اول نیاز داریم، همین 13 جوابه.
از 9 بزرگتر از 18 کمتر دوباره 13 جوابه. از 10 بزرگتر دوباره 13 جوابه. از 11 بزرگتر 13 جوابه. از 12 بزرگترم 13 جوابه. میبینید این عدد 13 که نوشته برای همه انهای 8 9 10 11 12 درسته. مشکل چه زمانی ایجاد میشه؟ مشکل زمانی ایجاد میشه که خود 13 رو بگیرم. باید یه عدد اولی پیدا کنم از 13 بزرگتر کوچکتر مساوی 2 برابر 13. بین 13 و 26 باید یه عدد اول پیدا کنم. بزرگترین عدد اولی که میتونی پیدا کنی چنده؟ بزرگترینش 23. اگه بزرگترین رو بگیری یه خوبی داره ها. مثلا مشکل 13 که حل میشه مشکل 14 هم حل میشه. درسته؟ 14 هم 23 بین 14 و 28. مشکل 15 هم حل میشه. مشکل 16 هم حل میشه تا مشکل 22. همه اینا حل میشن. پس نکن تو هر مرحله میاد بزرگترین عدد اولی که نیاز هست رو میگیره. بعد وقتی این 23 رو میگیره تا n مساوی 23 مشکلی وجود نداره. خود 23 مشکل ایجاد میشه. 22 هم بگیری بین 22 و 44 دوباره عدد 23 اوکی هست. اینو اگه بگیریم 23 باید یه عدد اولی بگم بین 23 و 46 و بزرگترین رو بگیرم که تعداد اعداد مورد نیازم کم بشه. 43 بزرگترین عددیه که بین 23 و 46 هست و اوله. حالا اگه 43 رو در نظر بگیری شما n تو از 23 بگیر برو تا 42. همه اینا رو 43 ساپورت میکنه. مشکلی پیش نمیاد. مشکل زمانی پیش میاد که n رو بگیری خود 43. حالا باید بین 43 و 2 برابرش یعنی بین 43 و 86 یه عدد اول در نظر بگیری. طبق همین روالی که رفتیم بزرگترین عدد اولی که بین 43 و 86 هست 83 هست. حالا وقتی 83 رو در نظر میگیریم 83 مشکل کیا رو حل میکنه؟ 83 مشکل از 43 تا 82 رو حل میکنه. پس جای بعدی که نیاز دارم بین 83 خود 83 مشکلش حل نمیشه چون میخوایم از n بیشتر باشه. وقتی 83 بذارم بین 83 و 166 میخوام عدد اول پیدا کنم که کامبیز خان اومده گفته 163 بزرگترین عدد اولیه که بین 83 و 166. بعد مشابهاً این دیگه مشکلمون رو تا 162 حل میکنه. وقتی 163 رو در نظر بگیریم بین 163 و 2 برابرش یعنی 326 یه عدد اول میخوام که بزرگترین عدد اولمون 317. دوباره 317 رو که بگیرم تا خود 316 هیچ مشکلی نیست. 317 از 316 بزرگتره، از 2 برابر 316 کوچیک‌تره. 317 تا اینجا رو حل میکنه. اگر عدد 317 رو بگیرم چه اتفاقی میفته؟ بین 317 و 634 باید یه عدد اول پیدا کنم که 631 جوابه و اینجوری که بریم جلو 631 تا 630 رو ساپورت میکنه و مشکلی پیش نمیاد. خب دوستای عزیزم امیدوارم که این روال رو خوب یاد گرفته باشید. تو هر مرحله بین n و 2n میاد چیکار میکنه؟ بزرگترین عدد اولی که ممکن هست رو در نظر میگیره. بعد میگه اون عدد خیلی خوبه تا قبل خودش رو همه رو ساپورت میکنه. دیگه حالا به خودش رسیدی، حالا بین خود اون عدد و 2 برابرش دوباره یه عدد اول پیدا کن که ماکسیمم باشه. خب این از حل این تمرین. انشالله که خوب یاد گرفتید. اگه دوست دارید که حل تمرینای تکمیلی هشتم رو دنبال بکنید تشبیه کانال یوتیوب ما الان سال 1404 که هستیم من دارم تمرینای تکمیلی هشتم رو یه تعدادش رو براتون ضبط میکنم، مثلا اون تمرینایی که قشنگ و جونداره و یه نکته خوبی توش نهفته است اونا رو براتون ضبط میکنم و قرار میدم. انشالله بیاد تو کانال دنبال بکنید و مشکلاتتون حل بشه. البته خواهشاً قبل فکر کردن روی تمرین به هیچ عنوان سراغ ویدیوی راه حل و نوشتن راه حل از روی منابع اینترنتی اینا نرید. اینا واقعا ذهن شما رو ضعیف میکنه. سعی کنید خودتون فکر کنید بعد بیایید سراغ اینکه حالا جواب رو از روی ویدیو یا از روی متنایی که تو اینترنت هست پیدا بکنید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و مورد پسندتون بوده باشه این ویدیو. ممنون که تا انتها ما رو همراهی کردید و این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. خسته نباشید و خدا نگهدارتون.